ای حضرت زهرا سلام، انسیت الهورا سلام، ام الحسن ام الحسین فاطمه زهرا سلام. دعا کن برامون، برا بچه هامون، الهی فدای دعاهای نابت. دعا کن که مردم بفهمن کی هستی، که الگوش بین زنامون حجابت. بیا تو قنوتت واسه نسل سلمان، دعا کن برای جوانای ایران. سیدتی یا فاطمه، سیدتی یا فاطمه، سیدتی یا فاطمه، سیدتی یا فاطمه. همشور عشق و عاشقیت، همشور حال بندگیت، کاش الگوی مردم بشه سبک شروع زندگی. تو ساده گرفتی که مردم بفهمن، مهم اینه که زندگی رو شروع کرد. زلال نگاهت همین رسم و راهت، نگاهم رو به زندگی زیر و رو کرد. دعا کن که مادر به دنیا نبازیم، ما هم زندگی رو مثل تو بسازیم. سیدتی یا فاطمه، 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 سیدتی یا فاطمه.